الو
میدونم چیه ندیدم تمام میشه رستوران هم میدن خیلی بهتره خیلی بهتره نه 400 250 300 سوا کن جدا تو دونم من درس من نفهمم تمیز کنی جان تمیز کنی حالا بر شل بوده بعد از ظهر آره بعد نهار رو هم میخنده 82 میدونم که بالا مالی میکمپر رو گوش اگه یکی رو من خوبی داشته باشید سلام 80 خانم 80 نصف بله شاد شش 50 تا 50 یه طرفی بریم
محلی دود آقا حراج شد پایان دود محلی بیا بگیر
من دوباره گوشم میره. اما میریم بالای میریم پایین یعنی میاد من دیگه خرید این رضا پسرداری بود؟